داروی متفورمین یکی از قدیمی ترین داروهای درمان دیابته که برای درمان دیابت نوع 2 و پیشگیری از وقوع دیابت در شرایط پیش دیابتی بودن تایید شد. برای درمان بیماری پلیکیستیک تخمدان هم زیاد استفاده میشه، ولی هنوز تایید سازمان‌های معتبر رو نداد. چون این دارو استفاده‌های زیادی داره و جمعیت زیادی از مردم تمام جهان و دلایل علمی و حتی غیر علمی در حال مصرف این دارو هستند، خیلی ها دوست دارن بدونن عوارض این دارو چی هست. من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص بیماری‌های داخلی. توی این ویدیو میخوام درباره کلیه عوارض شایع و ناشایع داروی متفورمین صحبت کنم. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببینید. اولین سوال اینه که چه کسانی مجاز مصرف متفورمین هستند و چه کسانی مجاز نیستند. از نظر سنی از سن 10 سال به بالا میشه از این دارو استفاده کرد، ولی علیرغم مجاز بودن از نظر سنی ممکنه شما تحت شرایطی کاندید دریافت این دارو نباشید. حالا اون شرایط چی هست؟ اولین موردش اینه که شما به متفورمین یا هر داروی دیگه‌ای حساسیت داشته باشید. مورد بعدی اینه که شما قنداتون اونقدر بالا باشه که از کنترل خارج شده باشه، مثلا قندای بالای 500 اگه داشته باشین دیگه این حالت اورژانسه، اینجا دیگه متفورمین داروی مناسبی نیست. مورد دیگه این که اگر بیماری کبدی یا کلیوی داشته باشین، اگر عفونت شدید دارین، اگر نارسایی قلبی دارین و در حال دریافت دارو برای نارسایی قلبی هستین، اگر اخیراً سکته قلبی داشتین، اگر مشکلات تنفسی یا مشکلات عروقی وجود داره، اگر الکل مصرف میکنید این دارو نباید مصرف کنید. اگر جراحی در پیش رو هست که لازم بیهوشی عمومی به شما داده بشه و اگر تزریق داروی کنتراست برای انجام عکس‌های رادیولوژی داشته باشین این دارو باید قطع بشه. اما برای اینکه دچار عوارض نشین پیشنهاد میشه دارو رو با غذا و حتما با یک لیوان آب بل کنید. این دارو نباید جویده بشه. ماکسیموم دوز این دارو 2000 میلی گرم در روزه، یعنی اگر از قرص‌های 500 استفاده میکنین ماکسیموم 4 تا و اگر از قرص‌های 1000 میلی گرمی استفاده میکنین ماکسیموم روزی 2 تا میشه استفاده کرد. متفورمین دو جور قرص داره. یه جور قرصایی هست که آهسته آزاد میشن که مردم کمتر استفاده میکنن و کمتر آشنا هستند، و نوع دوم که رایج‌تر هست و اکثرا از این نوع استفاده میکنن قرص‌هایی هست که سریعتر آزاد میشن و مقدار اونها در خون بعد از یه مدت کوتاه به حالت قله میرسه و زودتر هم افت میکنه، ولی اونهایی که آهسته آزاد میشن دوام بیشتری دارن و اون حالت قله رو هم ندارن. اونهایی که آهسته آزاد میشن رو شما کافیه یک بار در روز استفاده کنید و اگه قند کنترل نباشه میشه دوز همون یک بار رو زیاد کرد. ولی قرصایی که آهسته رهش نیستن رو نمیشه روز یه بار استفاده کرد و حتما باید در دوزهای متعدد استفاده کرد. فرم‌های مایع هم وجود داره از این دارو برای کسانی که به هر دلیل نمیتونن قرص رو ببرن. بعد از اینکه این دارو شروع شد شما باید مرتب به پزشکتون مراجعه کنید تا بر حسب سطح قندتون مقدار مصرف این قرص رو براتون کم و زیاد کنید. برای کسانی که برای اولین بار این دارو بهشون پیشنهاد شده توصیه شده ظرف یک هفته یک قرص 500 میلی گرمی رو با صبحانه یا پس از صبحانه بل کنن. بعد از یه هفته قرص دوم اضافه بشه که با شام خورده بشه. اگه ظرف این 2 هفته یا حتی بعدش عوارضی از دارو دیده شد که برای شما غیر قابل تحمل بود، پزشک میتونه از قرص‌های آهسته رهش متفورمین استفاده کنه که عوارضش کمتر است. از نظر عوارض دارویی این دارو هم ممکنه مثل هر دارویی عارضه داشته باشه که مسلماً این عوارض در همه دیده نمیشه. یه سری از عوارض متفورمین شایع و کم اهمیت هستند و یه سری عوارض نادر و جدی هستند. از هر 100 نفر مصرف کننده دارو یه نفر ممکنه دچار عوارض شایع بشه. حالا این عوارض چی هستند؟ احساس تهوع و حالت ناخوشی داشتن، اسهال، استفراغ، درد معده، بی‌اشتهایی و یک مزه خاص در دهان داشتن. اگه شما یه هفته است که این علائم رو دارین و براتون غیر قابل تحمل هست به پزشک مراجعه کن. اما از هر 10,000 نفر مصرف کننده دارو یه نفر ممکنه دچار عوارضی بشه که همونطور که گفتم شایع نیستن. حالا این عوارض چی هستن؟
احساس خستگی و ناخوشی شدید، داشتن تنفس سریع، احساس سرما و ضربان قلب پایین، زردرنگ شدن پوست و متهمه که میتونه نشانه بیماری کبدی حاد باشه. خستگی شدید و نداشتن انرژی، زبان قرمز دردناک داشتن، زخم‌های دهان، ضعف عضلانی، اختلال بینایی که همه این علائم اخیر که گفتم میتونه نشانه کمبود ویتامین B12 باشه. خارش و قرمزی پوست که میتونه نشانه بیماری پوستی باشه هم ممکنه از عوارض نادر متفورمین باشه. یا عارضه این دارو کاهش قند خون. این دارو معمولا باعث کاهش قند خون نمیشه مگر اینکه با داروهای دیگه همراه باشه، مثلا انسولین یا گلیکرازید. خب حالا علائم کاهش قند خون چی هست؟ احساس گرسنگی داشتن، لرزش، تعریق، حالت گیجی و منگی داشتن و عدم تمرکز. این احتمال وجود داره که قند شما موقع خواب بیاد پایین. اگه این اتفاق بیفته وقتی بیدار میشن احساس خستگی، تعریق و عدم تمرکز و گیجی میکنن. درسته که من میگم قند پایین با این دارو کم دیده میشه، ولی ممکنه شرایطی فراهم بشه که قند مریض دچار افت شدید بشه. اون شرایط چی هست؟ اگه بیمار تعداد قرص هایی که میخوره بیش از حد توصیه شده باشه، اگه با غذا خورده نشه، اگه بیمار غذا نخورده و در حالت روزه‌داری باشه، اگه تغذیه درستی نداشته باشه و مواد غذایی درستی بهش نرسه، کسی که فعالیت فیزیکی یا ورزش غیر متناسب با میزان دارو و مقدار کالری دریافتیش انجام میده، کسی که رژیم غذاییش رو تغییر میده، کسی که الکل مصرف میکنه مثلا وقتی غذایی رو هم نمیخوره، کسی که همزمان با این دارو داره داروهای گیاهی یا داروهای دیگه رو مصرف میکنه، کسی که یه بیماری هورمونی مثل کمکاری تیروئید داره، کسی که بیماری کبد یا کلیه داره. برای اینکه هایپوگلیسمی اتفاق نیفته شما حتما باید غذای 3 وعده‌تون رو مصرف کنید و هیچ وعده‌ای رو حذف نکنید. اگه قصد دارین ورزشی انجام بدین که شدیدتر از حالت معمول هست، قبل از ورزش، حین ورزش و بعدش یه ماده غذایی قنددار مصرف کنید. ولی به هر حال اگه دچار علائم مشکوک به هایپوگلیسمی شدین و با خوردن اون مواد غذایی حالتون بهتر نشد، حتما با اورژانس تماس بگیرین یا اینکه به مراکز درمانی مراجعه کنین. و دیگه اینکه حتما به اطلاع اطرافیانتون برسونید که شما دیابتی هستین و در حال مصرف داروی کم کننده قند هستین، تا اگه دچار علائم شدین در جریان این مسئله باشن که ممکنه شما دچار کاهش قند شدین. یا عارضه دیگه و البته خطرناک این که ممکنه بعضیا دچار آلرژی شدید بشن به این دارو. خب حالا اگه دچار عوارض خفیف شدیم آیا باید مصرف دارو قطع کنیم؟ جواب منفی است، برای اینکه این دارو خیلی خوبیه و نباید با کوچکترین عارضه دارو این دارو رو کنار بذاریم. اگه مشکلی هست باید سعی کرد یا اون رو برطرف کرد یا یه جورایی باهاش سازگار شد به هدف این که به مصرف این دارو ادامه داده بشه که در این مورد بعداً و در ویدیوهای جداگانه صحبت میکنم. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرین. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.